تا حالا شده یه روز تموم بشه و احساس کنی دیگه کلاً خالی شدی؟ نه فقط خسته، بلکه از نظر ذهنی، روحی و جسمی له شدی. انگار یکی مغزتو از برق کشیده، شبم یادش رفته شارژش کنه. میای خونه و فقط میتونی ولوشی. شاید چند ساعت توی گوشی بچرخی یا همینجوری زل بزنی به دیوار، مثل نقش اول یه فیلم غمگین. شاید به خودت بگی یه کار مفید میکنم، ولی یهو میبینی شب شده و هیچی برای خودت نکردی. خیلی هرس در میاره، نه؟ هر چقدر هم استراحت کنی بازم خسته‌ای. انگار همیشه رو حالت باتری ضعیف داری کار میکنی، ولی حتی خوابم باتریتو کامل شارژ نمیکنه. منم هر روز همینطوری بودم، ولی بالاخره فهمیدم چرا. مهمتر از اون 7 تغییر ساده پیدا کردم که دوباره حالمو مثل آدمیزاد کرد. اگه از این حس خستگی همیشگی خسته شدی، گوش کن، شاید اینا زندگیتو عوض کنن. اولین تغییر، برای خودم مسیر رفت آمد تقلبی ساختم. قبلا رفت آمد بدترین بخش روزم بود، ولی وقتی حذف شد فهمیدم یه فایده ای داشت. اون مسیر باعث میشد مغزم از حالت کاری بیاد بیرون و بره تو حالت خونه. ولی الان کار تموم میشه و یهو میبینم روی کاناپه‌ام و دارم اسکرول میکنم. هنوز تو حالت کار گیر کردم. هیچ تغییری نیست. واسه همین شروع کردم به یه رفت آمد الکی. یه پیاده روی کوتاه قبل و بعد کار، فقط 10 دقیقه، بدون گوشی، بدون حواس پرتی، فقط هوای تازه و فکرم. اولش خیلی مسخره بود. آره، همسایه‌هام احتمالا فکر میکنم من 2 زندگی دارم. مریم، چرا حامد روزی 2 بار از خونه میره بیرون؟ چی کار میکنه؟ ولی میدونی چیه؟ جواب میده. همین پیاده روی ساده به مغزم میگه کار تموم شد، وقتشه دوباره آدم بشم. امتحانش کن، عجیب قویه. تغییر دوم، کاناپه رو مثل یه سیاهچال ندیدم. کاناپه خطرناکه، نه از نظر واقعی، از این نظر که میگی فقط یه لحظه بشینم، ولی اون یه لحظه میشه 4 ساعت. یا میبینی خورشید غروب کرده، هنوز لباس کار تنته. قبلا که میومدم خونه له بودم، میگفتم یکم استراحت میکنم، بعد یه کار مفید میکنم، ولی همین که به کاناپه میچسبیدم بازی تموم بود. من و مبل یکی میشدیم. ساعتها میپرید و تا به خودم میومدم وقت خواب بود. برای خودم یه قانون گذاشتم. قبل از اینکه دست به کاناپه بزنم باید یه کاری بکنم که دوباره حس آدم بودن بده. لازم نیست بزرگ باشه، فقط یه کار عمدی. 5 دقیقه کش و قوس، یه آهنگ پخش کنم و تکون بخورم یا یه چیزی بپزم. به جای اینکه خالی و پشیمون باشم، حس میکنم شارژ شدم. خیلی ساده به نظر میاد، ولی کلاً حال و هوای شبامو عوض کرد. تغییر سوم، برای بعد کار یه پلیلیست مخصوص خودمو ساختم. موسیقی عاشقانه میتونه تو چند ثانیه حالت رو عوض کنه. یه آهنگ میتونه استرس رو به آرامش تبدیل کنه، خستگی رو به انرژی، یا یه لحظه معمولی رو تبدیل کنه به چیزی که واقعاً حال میده. واسه همین یه پلیلیست بعد کار ساختم. یه جور موسیقی متن برای اون بخشی از روز که واقعاً مال خودمه. پلیلیستم با آهنگ‌های آروم شروع میشه، چون رفتن مستقیم از حالت کاری به انرژی بالا مثل اینه که بعد از چرت بخوای بدوی. بعد کم کم میره سمت آهنگ‌هایی که دلم میخواد تکون بخورم و میرقصم. حتی اگه شبیه یه فلامینگو زخمی به نظر بیام، باز این کارو میکنم، چون حرکت، ریتم و یه لحظه رها شدن واقعا کمک میکنه. یک نواختی روزم رو میشکونه، یادم میندازه که روزم فقط کار و خستگی نیست، یه چیزایی توش هست که خوشی میده. تو هم موسیقی متن بعد کارت رو پیدا کن، هر شب پخش کن، بذار بکشتت بیرون از حالت رباتی و یادت بیاره وقتت مال خودته. جواب میده. تغییر چهارم، دیگه بهترین انرژیمو به کار نمیدم. مدت‌ها بود که کار بهترین ورژن منو میگرفت. تیزترین فکرام، صبرم، توان حل مسئله‌ام، حتی توانایی تظاهر کردنم. وقتی میرسیدم خونه دیگه تموندم مونده. دیگه هیچی برای خودم باقی نمیموند. انرژی برای چیزایی که واقعا دوست داشتم نداشتم. تا اینکه یه روز از خودم پرسیدم چرا باید بهترین انرژیمو بدم به چیزی که اگه استفاده بدم تو 2 هفته یه نفر دیگه میاد جاش. این فکر مثل بختک خورد تو سرم. پس تغییرش دادم. هنوز کارمو درست انجام میدم، ولی نمیذارم منو ببله. دیگه ایمیل ها رو زیادی تحلیل نمی کنم. دیگه بابت چیزایی که دست من نیست هرس نمیخورم. دیگه هر اشتباهی کوچیکو مثل پایان دنیا نمیبینم. و حدس بزن چی شد؟ دنیا همونطور چرخید. رئیسم اخراجم نکرد، همکارام حتی نفهمیدن، ولی من فهمیدم. چون یهو برای خودم انرژی مونده بود، برای کارهایی که واقعا زندگی رو زندگی میکنه، نه فقط چیزایی که بین روزای کاری به زور جا میدادم. تغییر پنجم،
یاد گرفتم نه بگم بدون اینکه حس کنم آدم بدیم. خیلی از خستگیامون از خود کار نمیاد، از آره گفتن به همه چیز میاد. قرارایی که انرژیشو نداریم و میریم، کارهای اضافی که فکر میکنیم مجبوریم انجام بدیم و انجام میدیم. حتی کارهای اضافی که اصلا وظیفمون نیست، میگیم باشه، بعد سریع پشیمون میشیم، ولی بازم انجام میدیم چون نگفتن به نظر بی‌ادبانه است، خودخواهانه یا مایه ناامیدی بقیه است. پس شروع کردم قشنگ و خوشگل نگفتن رو. به جای اینکه بگم شرمنده نمیتونم، میگم خیلی خوبه ولی امشب رو برای خودم نگه داشتم. زودتر یه برنامه بچینیم، نه عذاب وجدان نه توضیح اضافه، فقط مرز محترمانه. و نکته عجیبش اینجاست، آدما حتی ناراحت هم نمیشن، فقط میگن باشه وقتی آزاد بودی خبر بده. و همینطوری وقت و انرژی و نفس کشیدن آخر روزمو پس گرفتم. نگفتن تو رو آدم بدی نمیکنه، فقط نشون میده به حال خوبت اهمیت میدی. تغییر ششم، به مغزم استراحت دادم بدون غرق شدن تو گوشی. قبلا فکر میکردم لم دادن روی کاناپه و اسکرول کردن توی این اینستاگرام استراحته. خب کاری نمیکردم، پس باید ریلکس باشه دیگه، نه؟ ولی بعد 1 ساعت اسکرول نه تنها استراحت نکرده بودم بلکه خسته ترم میشدم. دلیلش اینه که اسکرول بیپایان استراحت نیست، فقط یه جور شلوغی ذهنو با یه جور دیگه عوض میکنی. ایمیلای کاری جاشو میدن به نوتیف و خبرها و یه سیل بیپایان اطلاعاتی که اصلا ناخواسته بودش. واسه همین عوضش کردم با استراحت واقعی. 5 دقیقه نوشتن، چند صفحه کتاب، نشستن تو سکوت با یه آهنگ خوب یا حتی دراز کشیدن روی زمین و زل زدن به سقف. آره، هیچ وقت فکر نمی کردم از اون آدمایی باشم که همینجوری بشینه هیچی نگه، ولی الان شده یکی از بهترین لحظه های روزم، چون بالاخره مغزم توی ماراتون نمیدوه که، واقعا داره استراحت میکنه و همین چی رو عوض کرده. تغییر هفتم، یه چیزی پیدا کردم که منتظرش باشم. قبلا شبا مثل یه منطقه مرده بود بین کار و خواب، یه فضای خالی که فقط منتظر بودم روز بعد شروع بشه. کار تموم میشد، یه چیزی میخوردم، تو گوشی میچرخیدم، شاید یه چیزی میدیدم و تا به خودم میومدم روز تموم شده بود. هیچی توش هیجان انگیز نبود، هیچی مال خودم نبود، پس تغییرش دادم. شروع کردم هر شب یه چیزی برای خودم گذاشتم، هر چی باشه که منتظرش باشم. لازم نبود بزرگ باشه، فقط چیزی که روزمو کمتر ماشینی کنه. یه سرگرمی، حتی اگه افتضاح باشم توش، یه دستور غذایی جدید، حتی اگه خراب بشه، یه برنامه خنده‌دار چون واقعا خنده شارژت میکنه، حتی یه خوراکی خوشمزه چون خوشی غذا واقعیه. و نکته اینه، وقتی یه چیزی داری حتی کوچیک که واقعا خوشحالت میکنه، کل شبات عوض میشن. دیگه فقط شمارش معکوس برای خواب نیست، حس زندگی میده. اگه همیشه بعد کار خسته ای، دلیلش فقط شلوغی نیست، دلیلش اینه که درست شارژ نمیشی. مدت‌ها فکر میکردم خستگی بخشی از بزرگسالیه. فکر میکردم خالی شدن بعد کار طبیعیه، اینکه فقط باید تحمل کنم تا آخر هفته یکم استراحت کنم، بعد دوباره یه هفته جدید جون بکنم. ولی این زندگی نیست، این فقط دووم آوردنه. حقیقت اینه که استراحت فقط هیچی نکردن نیست، استراحته یعنی کار درستی رو بکنی که واقعا بهت نیرو برگردونه. ولو شدن روی کاناپه و ساعتها گوشی دست گرفتن استراحت نیست، این فقط بی‌حس کردن خودته. این کار بهت انرژی نمیده، فقط وقت میسوزونه تا دوباره فردا همونو تکرار کنی. وقتت بعد کار مال خودته، فقط تمونده روزت نیست. این بخش واقعا مهمه، بخشی که میتونی خودت باشی، نه فقط یه کارمند، یه کارگر یا یکی که فقط داره تیک میزنه. پس منتظر آخر هفته نباش تا دوباره حس زندگی کنی. یکی از این کارا رو امتحان کن، فقط یکی، ببین چه حسی میده، چون تو فقط استراحت لایق نیستی، بیشتر از اونی.